سلام، من سپیده داوودیم. یه لباس سبز و شلوار توسی تنمه و موهامم فره. قیافم یکم عجیب غریب شده چون تا حالا تو عمرم میکروفون دستم نگرفتم. میخوام امروز باهاتون در مورد مسیر دسترسی پذیری دیوار حرف بزنم که ما چه مسیری رو طی کردیم و اسلاید ها بیاد استارت میزنم. خیلی خوشحالم که همتون رو اینجا میبینم. خیلی خوش آمدید و افتخار دادید واقعا. خب میخوام بهتون بگم که ما به دیواری فکر میکنیم که کاربرانش مثل روژان، دانیال و مرتضی به راحتی میتونن ازش استفاده کنن و باهاش کار انجام بدن و هیچ مشکلی نداشته باشن. مرتضی کاربر دیواره و با تاکبک گوشیش و نابیناست و با تاکبک گوشی اندرویدش میتونه به راحتی همه صفحات اپ اندروید دیوار رو بگرده و باهاش کالایی که میخواد رو بخره و ثبت آگهی کنه و هیچ مشکلی رو هم تجربه نکنه. روژان کاربر ناشنواست و وقتی که کاری رو روی دیوار برای فروش میذاره به راحتی میتونه از طریق چت دیوار با کاربرای دیگه ارتباط بگیره و لازم نیست که تماس دریافت کنه و با گرفتن تماس اذیت بشه. دانیال کاربر کمبیناست و وقتی که از اپ و وبسایت دیوار استفاده میکنه رنگ ها، سایز فونت ها، سایز المان ها جوری طراحی و پیاده سازی شده که یه تجربه لذت بخش داره و تجربه شبیه بقیه کاربرها داره و اصلا موقع کار کردن با دیوار اذیت نمیشه. طبق آماری که حسین جان شرفی اعلام کردن که سازمان بهداشت جهانی اعلام میکنه 15% افراد هر جامعه‌ای با نوعی از معلولیت مواجه هستند. طبق آمار سازمان بهزیستی و NGO هایی که داخل کشور هست، البته اینو تاکید کنم که ما خیلی مشکل آمار در این زمینه داریم، ولی طبق آماری که ما از بهزیستی و NGO ها داریم 4.8 میلیون نفر در ایران فرد دارای معلولیت داریم. اگه فیچر محصولی زدید که برای این افراد دسترس پذیر نیستش، مثل این میمونه که محصولتون برای استان فارس دسترسی پذیر نیست، چون استان فارس یه چیزی هولوش 5 میلیون نفر جمعیت داره و انگار شما محصولی زدین که همه ایران میتونن ازش استفاده کنن ولی مردم استان فارس نمیتونن ازش استفاده کنن. چقدر عجیب و تلخه. و دسترسی پذیر نبودن محصولات شما هم دقیقاً همینطوری میتونه تلخ باشه برای کاربرانشون. یا این صفحه دسترسی به تارنمای فراخوانده شده امکان پذیر نیست که همه ماها بارها و بارها در تجربیاتمون در دنیای اینترنت باش مواجه شدیم. میدونیم این صفحه وجود داره، براش لینک ساختن، روش محتوا گذاشتن، ولی ما در ایران نمیتونیم بهش دسترسی پیدا کنیم، در حالی که اکثریت مردم دنیا میتونن به راحتی ازش استفاده کنن. و فیچری که دسترسی پذیر نیست برای افراد دارای معلولیت حس شبیه مواجهه پرتکرار با این صفحه رو داره. و میدونم که ما و همه کسب و کارهای مطرحی که توی اکوسیستم استارتاپی ایران دارن کار میکنن از 10 مدل استراتژی محصول، قیمت گذاری، استراتژی مارکتینگ استفاده میکنیم که کاربرای جدیدی رو اضافه کنیم به یوزر بیسمون و مشتری‌ها و کاربرامون رو بیشتر کنیم. و این در حالی که 5 میلیون کاربر وجود دارن که به راحتی نمیتونن از اپلیکیشن و وبسایت ما استفاده کنن و نمیتونن راحت باشن این بقیه اپلیکیشن رو دستشون بگیرن و به هدفی که میخوان برسن. اینطوری شد که ما تصمیم گرفتیم دیوار رو که همین الان هم چند 10 میلیون نفر کاربر داره تبدیل به محصولی بکنیم که برای همه دسترسی پذیره، نه فقط برای اکثریت مردم جامعه. ما تصمیم گرفتیم دیوار رو خالی و دور از هر نوع دیگری سازی که ترجمه اکسکلوژنه و محرومیت بکنیم. پس
قدم گذاشتیم توی مسیر. البته تاکید کنم در سال 98 همونطور که حسام هم گفت تیم دیوار اومد و دسترسی پذیری رو اولویت کارهاش قرار داد. دیوار رو از نظر فونت ها، رنگ ها کارکرد با صفحه خوان که تکنولوژی کمکی مناسب نابینایان دسترسی پذیر کرد. ولی از اون سال با بزرگتر شدن دیوار و تیم هایی که اومدن و توسعه های جدید دادن، این دسترسی پذیری حفظ نشد و در گذر زمان یه سری از تغییرات توی اپ و وبسایت دیوار داده شد که دوباره دسترسی پذیری لازم بود برای همه جاش اتفاق بیفته. پس مسئله ما چی بود؟ ما با 2 مسئله روبرو بودیم. یکی این که اپ و وبسایت دیوار رو خالی از هر گونه مشکل دسترس پذیری بکنیم و برای تمام افراد دارای معلولیت دسترس پذیرش کنیم، و دومین که اطمینان حاصل کنیم که این اکشن هایی که در جهت دسترسی پذیری میزنیم در گذر زمان هم باقی بمونه و دستخوش تغییر نشه. و لازم بود یک زیرساختی براش فراهم کنیم، چون همه ما احتمالاً میدونیم که اینکه تیم های جدید بیان و اپ بزرگ بشه، احتمال اینکه دسترسی پذیری از بین بره خیلی زیاده. خب ما چیکار کردیم؟ اومدیم یه پروپوزال نوشتیم، یک پروپوزالی که از بخش‌های مختلفی تشکیل شده بود که بهتون میگم و به تایید مدیرای ارشد و تصمیم گیر سازمان رسوندیم. و این کار رو برای این کردیم که اهداف دسترسی پذیری که داشتیم رو هم راستا کنیم با مدیرای تصمیم گیر و ارشد سازمان. توی این پروپوزال به این پرداختیم که وضعیت دسترسی پذیری در دیوار همین الان چطوریه، میخوایم به کجا برسیم و برای رسیدن از این نقطه‌ای که الان هستیم به هدفمون به چه منابع و نیروهایی نیاز داریم، کدوم تیم‌ها و بخش‌های دیگه دیوار رو ممکنه درگیر بکنیم و حدوداً چه کارهایی می‌خوایم برای رسیدن به این اهدافمون انجام بدیم. من پیشنهادم به شما اینه که اگه می‌خواید در مسیر دسترسی پذیری قدم‌های مهم بردارید یا حتی مسیرتون رو شروع کنید، حتماً یک پروپوزال بنویسید که جامع و کامل باشه و به تایید مدیرای ارشد سازمان برسونید. چون وقتی که اهداف دسترسی پذیری شما با ارزش‌های مدیران و اهداف اونها هم راستا بشن، شما میتونید از حمایتشون در کل مسیر استفاده کنید و بهتون در طی مسیر خیلی کمک میکنه، همونطور که به ما هم واقعا خیلی کمک کرد. من در مورد اول که گفتم وضعیت فعلی دسترسی پذیری در دیوار چیه، میخوام بهتون توضیح بدم که چی کار کردیم دقیقاً. من و یکی دیگه از همکارام اومدیم اسیستیو تکنولوژی صفحه خوان رو روی گوشی و لپتاپمون ریختیم و شروع کردیم به تست کردن اپلیکیشن و وبسایت و به یه سری مشکلات رسیدیم. با استفاده از ابزارهای تست اتوماتی که وجود داره و شرکت‌های بین‌المللی دنیا دارن ازش استفاده میکنن، مثل ابزار تست دیکیو، مثل ابزار تست عکس یا ویو که وب ایم زدتش، با استفاده از اینا یه سری گزارش‌های دسترسی پذیری از وبسایت و اپ دیوار به دست اومد که اینم باز یه گزارش دیگه بود و از همه مهمتر که هم دقیق تره و هم جامع تر، یه سری تست های کاربرد پذیری با کاربرای واقعیمون برگزار کردیم که حالا در ادامه بهتون میگم چطوری و چند و چونش چجوری بود. اگه میخواین افراد دارای معلولیت رو به جلساتتون دعوت کنید، به فوکس گروپ هاتون دعوت کنید و باشون ارتباط بگیرید، به نظر میتونید از 3 راه استفاده کنید. از طریق سوشال میدیا، اونا توی این چنل ها حضور دارن، از طریق دوستان و آشنایانتون و از همه مهمتر NGO هایی که فعال در حوزه افراد دارای معلولیت هستن و مختص خودشون هستن. ما چیکار کردیم وقتی میخواستیم فوکس گروپ ها رو برای شناسایی نیازهای کاربران تشکیل بدیم؟ از محله نابینایان و وبسایت گوش کن کمک گرفتیم که یه سری از بچهای نابینا رو به ما معرفی کردن که برای تستامون بیان و ما باشون همکاری کنیم، و شرکت پکتوس که فعال این حوزن و خودشون کارشناس دسترسی پذیری و یه سری کارشناس نابینا دارن که اپلیکیشن و وبسایت ها رو میتونن تست کنن و مشکلاتش رو به شرکت ها بگن. ما از اونها هم کمک گرفتیم. برای ارتباط با ناشنوایان با سهند همکاری کردیم که اینجا هم تو سالن هست و میتونین باهاش آشنا بشین. سهند خودش محتوا ساز، اینفلوئنسر ناشنواست و یه سری از دوستان ناشنوا رو دعوت کرد و من افتخار داشتم خودم تو این جلسه بودم و
باهاشون آشنا شدم، با مسائل و مشکلاتشون آشنا شدم و از جامعه معلولین ایران برای جلسه‌ای که با معلولین جسمی حرکتی گذاشتیم کمک گرفتیم. نتایج فوکس گروپ هامون رو در ادامه بهتون میگم، ولی اینم تاکید کنم که این نتایج با توجه به محصول دیواره. هر کسی با نوع محصول خودش که اون محصول چه خدمتی رو ارائه میده احتمالاً با مشکلاتی که مواجه میشه و میبینه متفاوت. مثلا من احتمال میدم که VOD ها مشکلات ناشنوایان روش پررنگ‌تر باشه، ولی برای دیوار این مدلی بود. برای دیوار اینطوری بود که معلولین جسمی حرکتی چالش محصولی خاصی با دیوار نداشتن و ناشنوایان 2 تا مشکل رو در جلسهشون ما بهش رسیدیم که یکیش برای خود من خیلی تکان دهنده بود. اولین مشکلشون این بود که وقتی که آگهی ثبت می‌کردن و براش تماس دریافت می‌کردن اذیت می‌شدن و راحت نبودن و می‌خواستن این امکان رو داشته باشن که هر وقت آگهی ثبت کردن تماس رو غیر فعال کنن. ما اون موقع فیچر هایت فونمون روی یه سری از دسته‌بندی‌ها فعال نبود. بعد از این جلسه فوکس گروپ رفتیم پیگیری کردیم و فیچر هایت فونمون رو همه دسته‌بندی‌ها فعال کردیم تا ناشنوایانی که خواستن آگهی ثبت کنن به راحتی بتونن از این داستان استفاده کنم. من یه لحظه حجابم رو رعایت کنم. خب یه چیز دیگه که گفتم خیلی تکان دهنده بود برام در جلسه با ناشنوایان دیدم، به خاطر اینکه بهش دقت نکرده بودم میگم تکان دهنده، این بود که عزیزان ناشنوا چون از بچگی از ساین لنگویج و زبان اشاره استفاده میکنن، زبان فارسی ما براشون زبان دوم محسوب میشه و شبیه این میمونه که شما رفتین یه کشور دیگه و دارین با یه زبان دیگه حرف میزنین در حالی که مثلا زبان دومتونه و روش خیلی تسلط هم ندارین. برای همینه که ما اونجا فهمیدیم که اگه محتوای دیرفهم، پیچیده و طولانی روی اپلیکیشن یا وبسایتمون داشته باشیم چقدر این دوستان ناشنوامون رو به دردسر میندازیم و اومدیم دیدیم که اگه محصولمون عبارت‌های پیچیده و دیرفهم داشته باشه و در واقع از سطح آیاس 5 بالاتر باشه انگار که مناسب و استاندارد برای عزیزان ناشنوا نیست و اینو ما حالا در پلن هامون داریم که روی اپ دیوار و وب دیوار برطرفش بکنیم. جلسه با نابینایان اما اینطوری بود که مشکلات متعدد، مشکلات زیاد روی فلوهای اصلی با تنوع بالا و یک سری مشکلات بلاکر روی فلوهای اصلی دیدیم که این مشکلات انقدر زیاد بود که اون جلسه فوکس گروپه در واقع کافی نبود دیگه. ما ناچار بودیم که بریم و این مشکلات رو به دقت بررسی کنیم و در بیاریم. اینجا بود که از شرکت پکتوس کمک گرفتیم و ازشون خواستیم که اپ و وبسایت دیوار رو تست کنن. اینجا هم هستن، میتونین باشون در زمان نتورکینگ ارتباط بگیرین. اپ و وبسایت دیوار رو تست کردن و به ما مشکلاتش رو گزارش دادن و حالا ما یه عالمه مشکل داشتیم و یک مسیری که باید طی می‌کردیم. حالا می‌خوام بهتون بگم که چه اقداماتی انجام شد در این 5 ماه گذشته. اول از همه این که دسترسی پذیری در سطح استراتژی و اهداف کلی سازمان دیوار وارد شد و ما الان توی سال 1403 و استراتژی دیوار در سال 1403 دسترسی پذیری رو دیدیم و این خیلی بهمون کمک کرد. ترد گوناگونی و فراگیری در دیوار تشکیل شد و تیم دسترسی پذیری که تیمی هستش که امروز هم هستن، همشون تیم محصولی، دیزاینر، مدیر محصول، مدیر فنی، QA و یه تیم محصولی کامله و با تمرکز بر دسترسی پذیری و دسترسی پذیر کردن دیوار این تیم شروع به کار کرد و الان هم داره کار انجام میده. پروداکت منیجر چی کار کرد؟ ما اومدیم به دسترسی پذیری موقع تعریف تسک ها اولویت دادیم. یعنی وقتی میخواستیم یوزر استوری بنویسیم حتما اکسپتنس کرایتریا یا دسترسی پذیری رو توش رعایت میکنیم یا definition of done رو بر اساس استاندارد WCAG تعریف میکنیم. همچنین موقع مدیریت بکلاگ و پلنینگ سعی میکنیم که به تسک هایی که مربوط به دسترسی پذیری میشن اولویت بدیم. در سطح محتوا یه سری کارا داریم انجام میدیم. اینکه سعی میکنیم محتواهای واضح و مختصر بنویسیم، هم برای کمپین هامون هم برای محصولمون
و هدینگ بندی مناسب صفحات وب و اپ رو داریم سعی می‌کنیم همه جا داشته باشیم تا معنا و ساختار به درستی به عزیزانی که از صفحه خوان استفاده میکنن انتقال داده بشه. سعی میکنیم لینک هایی که مینویسیم عناوین معناداری داشته باشن و تصاویری که استفاده میکنیم حتما الटरनेटिव تکست های معنیداری داشته باشن که تصاویر رو که وقتی کاربرای نابینا نمیتونن ببینن اون الटरनेटिव تکست بهشون کمک بکنه که بدونن چه تصویری داره بهشون ارائه میشه. در تیم توسعه داریم سعی میکنیم کدینگی که انجام میدیم بر اساس WCAG باشه تا اطمینان حاصل کنیم که وب و اپمون قابل پیمایش و فهم برای صفحه خوانه. مدیریت خطاهای فرم ها یکی دیگر کار مهمیه که داریم انجام میدیم. فرم ها وقتی که خطا شما میبینیم برامون خیلی ساده است و فکر می‌کنیم که چیز عجیب و سختی برای کاربرها نیست، ولی مثلا روی همین دیوار ما قبلا ارورهامون رو این مدلی به کاربرها اعلام می‌کردیم که وارد کردن این فیلد الزامی است همه رو. یعنی شما فرض کنید که یک فرم رو دارین پر می‌کنین و کاربر نابینا هستین و صفحه خوانتون برات مثلا 3 تا جا خطا دارین، صفحه خوانتون براتون میخونه که وارد کردن این فیلد الزامی است، وارد کردن این فیلد الزامی است، وارد کردن این فیلد الزامی است. شما نمیدونین چه فیلدیه، فقط هی چند بار اینو میشنوید. ما اومدیم خطاها رو متمایز کردیم، یعنی میگیم وارد کردن فیلد قیمت الزامی است، وارد کردن فیلد متراژ الزامی است، وارد کردن فیلد تعداد اتاق الزامی است و اینجوری خطاهای فرم ها رو مدیریت کردیم که یکی از اصول دسترسی پذیریه و سعی کردیم کدهای دیوار رو از نظر استفاده از سمنتیک HTML و آریا حتما یه دور ریویو کنیم و اگه توسعه جدیدی میدیم اینا حتما به درستی توش استفاده شده باشه. بچهای دیولپرمون هم روی ابزارهای تست اتومات و تست منوال آنبورد شدن و توی توسعه هاشون حتما ازش استفاده میکنن. در مورد تست یا کوالیتی اشورنس باید بگم که تست محصولی که در دیوار انجام میشه الان هم به صورت منوال و هم به صورت اتومات میاد استفاده از صفحه خوان، استفاده درست از صفحه خوان رو روی دیولپمنت و فیچرهایی که داریم تست میکنه و همچنین قابل استفاده بودن از کیبورد رو، چون برای کسانی که از وبسایت استفاده میکنن استفاده از کیبورد، استفاده مناسب از کیبورد یکی از نکاتیه که باید حتما رعایت بشه و ما توی تستمون این کار رو انجام میدیم. همچنین ما از 4 ماه پیش یک QA نابینا داریم که اسمش رضا وزینی و اینجام هست، میتونین باهاش آشنا بشین و 4 ماهه که باهاش کار میکنیم و وقتی فیچری رو توسعه میدیم ازش میخوایم که تست کنه و بهمون بگه که اون فیچر چطوری بوده. یعنی ما به صورت پاره وقت باش کار میکنیم و بهش زنگ میزنیم میگیم آقا فیچر جدید داریم، دقیقاً همینطوری و اون برامون تست میکنه و نتیجهش رو میگه و وقتی اون فیچر رو کامل دان شده در نظر میگیریم که رضا روش بهمون تایید بده. و همچنین اینکه کلاً میخوایم بریم این سمتی که علاوه بر ابزارهای تست اتومات حتما تیم QA که داخل دیوار هست هم روی این موضوع آنبورد بشه که این تو مسیرمونه و داریم به سمتش حرکت میکنیم. در مورد یوزابیلیتی تستینگ بگم که ما سعی میکنیم که موقع تست محصولیمون بیایم کاربرهای نابینا و کاربرهای صفحه خوان رو هم تو تست ببینیم و حتما این افراد رو در تست ها شرکت بدیم. اینا خودشون این افراد خودشون یک سری یوزر پرسونای مخصوص خودشون رو دارن و باید حتما در هنگام گرفتن تست های یوزابیلیتی دیده بشن تا اون تست درست باشه. در سطح منابع انسانی اهمیت دادن به گوناگونی و فراگیری از استراتژی های مهم منابع انسانیمون شد و بچه‌های منابع انسانی الان موقع آنبوردینگ نیروهای جدید در مورد این موضوع باشون حرف میزنن. به نظرم تشکیل تیم دسترس پذیری، تشکیل تیم متمرکز دسترس پذیری یکی از همین استراتژی‌های منابع انسانیه و استخدام امیده هاشمی که الان حدوداً 3 ماه و نیمه که با ما به عنوان کارشناس دسترس پذیری تو دیوار فعالیت میکنه و رضا که گفتم ما همین الان یه پوزیشن اندروید دیولپر دارای معلولیت باز داریم و یه سری از عزیزان تو پایپلاینن و همچنین به زودی هم یک پوزیشن QA دارای معلولیت میخوایم باز بکنیم و دلیلش هم اینه که میخوایم از این افراد در خود سازمانمون داشته باشیم تا نظراتشون رو بشنویم، از دانششون و نگاه مخصوص به خودشون که به دنیا و به اپلیکیشن ما دارن استفاده کنیم و فقط خودمون از جانب اونها یه سری تصمیم ها نگیریم و محصولمون رو دیزاین نکنیم.
رودمپ محصولیمون مثل هر رودمپ محصولی دیگه ای به نظر می اومد. همونطور که گفتم دیسکاوری داشت، ریسرچ و استادی و مارکت ریسرچ و پلان داشت که بیایم مشکلات دسترس پذیری که پیدا کردیم اولویت بندی کنیم، بهش ریسورس اختصاص بدیم، ابزارهایی که برای تست لازمه تهیه بشن، براشون داکیومنتیشن نوشته بشه که همه تیم هایی که در دیوار هستن، نه فقط تیم دسترس پذیری، بتونن ازش استفاده کنن. فاز رمدییشنمون اینطوری بود که اون مشکلات رو رفتیم حل کنیم، براش یوزر استوری هایی نوشتیم که دسترسی پذیری توش دیده شده بود. حتما دیزاین هایی که داخل دیوار بود به صورت کامل ریویو شد، داره ریویو میشه و براش اون جاهایی که مشکل داره یه سری گایدلاین های دیزاینی داریم مینویسیم که حالا طاها جان که دیزاینر دیوار هستن در ارائه بعدی در موردش توضیح میده. و اومدیم مناسبات تست رو هم آماده کردیم که روی فلوهایی که توسعه میدیم و اصلی دیوار هستن تست اتومات انجام بشه و هر جایی که استاندارد دسترسی پذیری پس نشد به ما و دیولپر مربوطه‌اش یا کسی که در واقع مرج رو انجام میده اطلاع داده بشه. نالج شیرینگ که یکی از مهمترین اتفاقاتیه که به نظر من باید در این حوزه بیفته، یکی دیگه از بخش‌های مهم رودمپمون بود. داکیومنتیشنی که خیلی روش تاکید میکنم الان تو تیم ما داره تو همه رول ها انجام میشه. یعنی ما پی ام که خودم باشم داکیومنت میکنم هر چیزی که بهش میرسم رو، دیزاینرمون یک عالمه داکیومنت و گایدلاین نوشته، دیولپر هامون برای همه کارهایی که انجام میدن داکیومنت مینویسن. چرا؟ چون این داکیومنت باید به تیم‌های فنی دیگه، چه اونایی که الان هستن چه اونایی که در آینده قرار بیان، انتقال داده بشه و حتما استانداردهاش توی توسعه ها رعایت بشه. و آموزش، ما بچه‌های تیم دسترسی پذیری، بچه‌های فنی تیم دسترسی پذیری برای چپترهاشون همشون جلسه آموزش و نالج شیرینگ میذارن، چپتر فرانت، چپتر اندروید، چپتر دیزاین و محصول. همه سعی میکنیم که در مورد این موضوع حرف بزنیم و این دانش رو به همدیگه انتقال بدیم. و در مورد کنترل هم ما یه سری آدیت های مکرر در واقع مثلا 3 ماه یه بار روی فلوهای اصلی دیوار داریم، یه سری مشکلات رو پیدا میکنیم، لیست میکنیم و نتیجه آدیت رو به اون تیم لیدر مربوطه اون تیم انتقال میدیم و ازشون میخوایم که برطرف کنن اون مشکلات. اما هممون میدونیم که همه این کارا رو هم بکنیم باز ممکنه با یه سری چالش ها روبرو باشیم برای اینکه حفظ نشه این کارا. دسترسی پذیری دیجیتال یه مسیره، این یه واقعیتیه که باید بدونیم و به نظرم مدل بلوغ دسترسی پذیری به ما کمک میکنه که روی ریل درست باشیم. ما چطوری به این رسیدیم؟ ما خیلی دنبال این بودیم که بفهمیم چطوری اینو نگه داریم، چطوری حفظ کنیم دسترسی پذیری رو. با یه عالمه از کارشناسای این حوزه چه داخل و چه خارج حرف زدیم. از فریال حلاج آرانی تشکر میکنم چون روی موضوع خیلی کار کرده و خیلی بهمون کمک کرد، و آرتا مکبری و دوستانی که در ادامه ارائهشون رو میبینید. و به این رسیدیم که اصلا یه مدل وجود داره براش و خیلی از شرکت‌ها در دنیا کلاً با این معضل و چالش روبرو هستن که میخوان اطمینان حاصل کنن که محصولاتشون در طولانی مدت دسترسی پذیر میمونه، نه فقط یک بازه کوتاه. و مدل بلوغ سازمانی یا Accessibility Maturity مدل بهتون کمک میکنه که سازمانتون رو با هر اندازه‌ای که هست، هر نوع محصولی که داره، بیاین از نظر بلوغ دسترسی پذیری ارزیابی کنید، ببینید تو چه سطحی هستین. این مدل یه سری سطح‌ها داره. وقتی سطح سازمانتون رو پیدا کردین، برای رسیدن به سطح بعدی بهتون میگه که باید چه کارهایی انجام بدین. و اگه اون سطح متوسط به بالای این Accessibility Maturity مدل رو بتونید پس بکنید، میتونید اطمینان حاصل بکنید که شما سازمانی هستید که اگه محصولی بسازید در طولانی مدت محصولتون دسترسی پذیر باقی میمونه. بخوام خلاصش رو بگم، اینا همه داکیومنت داره و ما رفتیم دنبالش. اگه خواستین ازم بخواین که در موردشون باهاتون حرف بزنم و داکیومنت ها رو به اشتراک بذارم، ولی خیلی طولانیه مبحثش. هم اگه خلاصه بخوام بهتون بگم، این مدل AMM یا مدل بلوغ دسترسی پذیری از سازمان میگه که تمام بخش های یک سازمان به صورت همه جانبه باید روی موضوع دسترسی پذیری تمرکز کنه و بهش اهمیت بده.
یه چیز خیلی مهم که حسین شرفی هم گفت قوانین و حاکمیت دسترسی پذیریه. اونا خودشون بهش میگن accessibility governance، یعنی اینکه شما یه سری فرایندها و قانونها در سازمان داشته باشین که رعایت کردن استانداردهای دسترسی پذیری رو خودتون ناچار نباشین برین به آدما بگین که آقا بیا توسعه دسترسی پذیر بده. یه سری فرایند و قانون براش طراحی شده در سازمان. ارتباطات، در مورد ارتباطاتتون با آدم‌ها و تیم‌های دیگه حتما در مورد دسترسی پذیری حرف بزنید. ما خودمون سعی می‌کنیم که هر جایی که بشینیم همه اعضای تیممون در مورد دسترسی پذیری حرف بزنیم. امید که عضو تیممونه خودش با هر کدوم از بچه‌های جدید که حرف میزنه گوشیشو بهشون نشون میده و بهشون میگه که چطوری نابیناها از صفحه خوان استفاده میکنن. تیم‌های فنی، تیم‌های محصولی، تیم‌های اجرایی، همه تیم‌هایی که در دیوار هستن باید توی این ارتباطات باشن و چیزی که ما میدونیم از دسترسی پذیری و بهش رسیدیم و اینطوری بتونیم منتقل بکنیم به تیم‌ها و کل شرکت. دانش و مهارت دسترسی پذیری خدا رو شکر خیلی منابع زیادی داره، منابع ویدیویی خیلی زیاد، استاندارد اصلا داره، داکیومنت های خیلی زیاد ازش وجود داره و کلا در مسیر اکتسابی دانش و مهارت اصلا هیچ مشکلی نخواهید داشت. هیچ کدوم از افراد تیم توسعه دسترسی پذیری در مورد دانش و مهارت به نظر مشکلی نمیخورن، چون همش قبلا مسیرش مشخص شده و براش یک سری استاندارد تعریف شده. توسعه محصول دسترسی پذیر رو که خیلی باهاتون در موردش امروز حرف زدم و گفتم که از ایده تا پیاده سازی و تست باید در همه مراحل استانداردهای دسترسی پذیری رعایت بشه و توی اسلایدهای قبلی خیلی در موردش گفتم. پشتیبانی دسترسی پذیر به این معنی که وقتی کاربرای شما چه از طریق چنل اتومات چه چنل آفلاین و تلفنی با تیم پشتیبانی شما تماس میگیرن، به راحتی و شبیه بقیه کاربرها بدون هیچ مشکلی بتونن انتقاد یا پیشنهادشون رو بگن و مشکلشون در جا برطرف بشه که ما داریم الان روی این موضوع کار میکنیم و چتبات دیوار رو برای کاربرهای دارای معلولیت کاملا دسترسی پذیر میکنیم و فرآیندهای پشتیبانی تلفنیمون رو. و در مورد پرسنل بگم، پرسنل هر شرکتی اگر اعضایی از همین افراد دارای معلولیت داشته باشن، از این نظر خوبه که میتونن از دید و دانش اونها و مدلی که اونا به محصول نگاه میکنن استفاده کنن و دیدگاه‌های اونا رو در طراحی و توسعه محصول لحاظ کنن. ما در دیوار همونطور که گفتم اینو سعی کردیم رعایت کنیم و تا جایی که بتونیم همکارهایی بیاریم که تخصص این موضوع رو دارن و دغدغه این افراد رو خیلی بیشتر از ما میفهمن و لمس کردن. در مورد فرهنگ سازمان هم بگم که فرهنگ سازمان خب قطعا خیلی مهمه و یه جوری ادغام همه موارد بالاه، این که تنوع، گوناگونی، فراگیری و برابری برای سازمان ارزش باشه، یکی از ارزش‌های سازمان باشه، قدم برداشتن شما رو در اون مسیر خیلی راحت میکنه و به شما این امکانو میده که از سختیاش خیلی راحت تر بگذرید. مسیر دسترسی پذیری کلاً مسیر طولانیه و ممکنه گاهی هم سخت باشه، ولی من و اعضای تیمی که با هم کار میکنیم در تیم دسترسی پذیری دیوار فکر میکنیم که قدم برداشتن توی این مسیر واقعاً ارزشش رو داره. مرسی ازتون.